به به، سلام کم و خوش اومدید به یک دیگه از ویدیوهای نازنین. این ویدیو یه ذره فرق میکنه. میخوام براتون توضیح بدم که اینا چیه دارم نشون میدم. راستش ما بعد از اینکه من شروع کردم آروم آروم ویدیو گرفتن، دوباره فعالیت کردن تو یوتیوب، به چند برنامه دعوت شدیم که چکیا بهش میگن سرس، برنامه‌ای که از صاحبان ماشین‌های وتران دعوت میشه که دور هم جمع بشن و یه سری پلن ها و برنامه ها رو با همدیگه انجام بدن. اگه کسی میدونه که به فارسی چی میشه این برنامه ها، خوشحال میشم که واسم بنویسید. بله، همونجور که دارین تو تصویر میبینید یه عالمه ماشین های قدیمی و کلاسیک اینجا وجود داره تو تصویر. بعضی از این سرس ها اگه درست ایشالا تلفظ کرده باشم این شکلی که مال یه برند خاصیه، مثلا دعوت میکنن از کسایی که فقط پورشه دارن یا از کسایی که فقط مزدا دارن، از کسانی که فقط فلان برندو دارن، که اینجا بیشتر میبینید روز رویل هست. البته اینجا موزه بود. خب یکی از پلن هایی بود که برنامه ریزان ما رو دعوت کرده بودن اجرا شد. به ما گفتن برید این موزه رو میتونید نگاه بکنید. اینجا داشتن برامون توضیح میدادن که صاحبان همه این روز رویل ها فقط یه آدم بود. راستی اینم بگم که ما 2 دوست خوب پیدا کردیم، البته 2 خیلی بیشتر، اما با این 2 نفر خیلی دیگه صمیمی شدیم. اینجا هم یشکیت هست که یکی دیگه از برنامه هاشون بود، ما رو فرستادن اینجا. معمولا اینجا کسی با ماشین نمیتونه بیاد، ولی خب ما چون دعوت بودیم VIP حساب میشدیم. من برای اینکه کپی رایت نخورم مجبورم آهنگو قطع کنم. متاسفانه من از این سرس خیلی ویدیو نگرفتم، بیشتر برای اینستاگرام ویدیو گرفتم. اما اگه بخوام جاهای جالبش رو تعریف کنم این بود که با کلی آدم آشنا شدیم، دوست شدیم. بعد همشون هم ماشیناشون عین ماشین ما بود، فقط رنگش فرق میکرد. همشون هم زوج بودن. مثلا یه زوج یه نسل قبل ما بود، همون 2 نفری که خیلی باشون صمیمی بودیم و بهشون میگفتیم مامان بابا. یه زوج 2 نسل قبل ما بودن که بهشون میگفتیم مامان بزرگ بابا بزرگ، که اتفاقا تو سرز بعدی دوباره همشون رو دیدیم و دوباره هممون دور هم جمع شدیم. این ماشینش 1 نفر نه 2 نفر توش نشستن. چقدر کوچولوه خدا. خب ما رسیدیم، دوستامونم دیدیم. به به، هوا هم عالی. جیکوب هم داره نگاه میکنه. کیوت. Funny story about this car. You have driving license for motor. وای چقدر ماشینش رو تمیز نگه داشت در مقایسه ما. خب مقیه ماشینا رو ببینیم. بنز قدیمی ها. هم میخوایم بریم اسممونو که آنلاین ثبت نام کرده بودیم بدیم. Porsche, já jsem si kouknul. Má malý volán. A úplně mi nezadící vákuum. هم دوستای ما همشون. Mám, já si Taky musím sehnat. tak můžeš tam 4. داره به زبان آلمانی صحبت، یعنی در واقع مترجم واسه آلمانی اینجا، چون ما لب مرزیم. کلی آلمانی اینجا هست. اول چکیشو میگه بعد مترجم آلمانی. Zeitlimit für die Abgabe der Fahrausweise
z 15 Uhr. Jinak jsme vám na trase udělali pomocné šipky žluté barvy خدای na زبان čeky silnici. به نظر من خیلی So, auf قشنگ‌تره der Trasse از sind نظر es من. dann als Muslim. Tak prosíme všechny účastníky, aby dodržovali dopravní předpisy. Není to rychlostní soutěž. مسابقه است خب مثلا مسابقه است Šťastnou cestu. Další Josef Jiskra. این اولیه داره Tohle je میره trošku, jo, tohle je trojka, jo. Tak pozor, tohle je Pavel Ráš, opět Java 250. داره Hlavně معرفی neprší. میکنه تک تکشون رو مثلا میگه ماشیناشون چیه مدل چیه Tohle شمارهشون poznáte samozřejmě. Rexová, jak jsme řekli. Takže startovní číslo 2 do Ústí Hondu CB. Promiňte, R80 z roku 84. 53 Radovan Held a Fiat 600D z roku 67. Posádka z Litvínova. دارن میرن واسه مسابقه ما فکر کنم آخر باشیم A otáhneš ho zpátky. Ne, že ho přetlačíš. خب بریم برای مسابقه A třetí Koršárko v řadu Jakub Škvola. Všechno ruský, všechno český tady bylo. اوکی توی این مسیری که میرفتیم وسط راه باید وای میستادیم یه مسابقه انجام میدادیم نتیجهش اونجا مینوشتیم 6 تا مسابقه بود و در نهایت همه رو با هم جمع میکردن و اونی که برنده میشد بهش جایزه میدادن الان ما برای دومی وایسادیم اولی رو انجام دادیم بزن ببینیم که چجوری Čau. چاو Tamhle je šipka. Já jsem myslel, že to je Višňovice, ale jenom protože jsem to někdy, já taky nepiju, jenom jsem to, jednou mi to tomu dal někdo. الان مرحله اول که انجامش دادیم الان اومدیم مرحله دوم رو انجام بدیم و از همون پرسیدن که فکر میکنین که چند متر دور این در واقع میدون و ما یه عددی حد زدیم الان اومدیم واقعا اندازه بگیریم ببینیم که تقریبا چی جوریه Já nevím, 50, za mě 50. پارساد گفتیم 20 متر ولی الان که اندازه گرفته میگه به نظر من 50 متر این هم داره اندازه گیری میکنه یه 50 Ale oni tak trochu nebo metru. Aha. Drajtrech. That was fun. Teď svůj drajtrech. Holčička to je, ne? اصلا سگ دوست ندارم ولی اینقدر کوچولو عاشقه سنببوس های من عاشق سنببوسم یه دونه کوچولوش هم دارم خونه اما داریم به مرز چک و آلمان نزدیک میشیم این مرز اینجا آلمانه اینجا چکه بعد ما الان اینجاییم تقریبا اینجاهای ما قشنگ میریم توی مرز اینجا مرز آلمان و جمهوری چک هست و دقیقا نمیدونم که اون برای آلمان حساب میشه یا نه این بر چکه شاید هم این کوه مرز باشه نمیدونم To je mimochodem krásný místo na prokázky, Juna. Jo. یادم اول آشنایی من و جیکوب با هم دیگه همیشه بهش میگفتم که من از یک شهری اومدم از ایران که همه جاش سبزه پر از طبیعته و وقتی که طبیعت اینجا رو دیدم واقعا دیگه بعد از اون هیچ وقت حرف نزدم واقعا طبیعت جمهوری چک محشره بی‌نظیره شکودا قدیمی Je to kupátko ve Škodovky. چقدر خوشگله اینجا Ty vole. همه جا سرسبز زیبا انقدر
بعد گفتن از شمال جمهوری چک که آدم میترسه ولی خیلی زیباست. Volha. خیلی خوشگله. دارت بازی کنیم بعد جمع میکنن عددشو توی کاغذ رو مینیم. Tak co hodíš to? Hezky! Ano, správně. Raketa. A pozor! A kdy bude zpět kůžel? Tam má 1000. Asi jo. Ne, nemá, خب امتیازمون 12 شد. دوستامون هم دقیقا 12 شدن. حالا نمیدونم که این 12 خوبه بعد چی جوریه. دوستان دارن ماشین نگاه میکنن. من یه سرویسی باید برم ولی اینجا به نظر نمیاد سرویس داشته باشه. اونا رو چه کوچولو، چه باحال. هوا انقدر خوبه که اصلا نمیتونم بگم. هر دفعه میریم بیرون خب این آفتابه باید مستقیم بکوبه تو فرق سرمون. میتونم بگم که اولین باره که اینقدر هوا گرم نیست. باد خنکم میوزه. تا اینجا که خیلی خوش گذشت تا اینجا. ذوق دارم ببینم که ادامه ماجرا چیه، چه پلن‌های دیگه‌ای برامون. هنوز 3 تا دیگه مونده. بعد ببینیم که برنده میشیم یا نه. خب ما الان توی شمال کشور چک هستیم. خب من نمیدونم که اصلا این مرزه رو من ویدیو گرفتم یا نه. اصلا هیچ چیزی نبود، نشونه‌ای نبود که حالا مثلا بگه که آره این مرزه. ولی مطمئنا توی خود مرزم بودیم. حتی من چند تا رستوران دیدم که مثلا منوهاشون بزرگ رو دیوار زده بود به زبان آلمانی. چقدر اونجا خوشگله، اونجا آبه. ببینم میتونم برام اونجا ویدیو بگیرم. بعضی از شرکت کننده ها از آلمان اومدن، بر همین بعضیشون پرچم چک رو زدن رو ماشینشون که تشخیص داده بشن. ببین چقدر خوشگله. و من فکر کنم اگه برم اونجا خیلی دور میشم از همه. اینجا هم دیگه ماشینی پارک نیست، بهتره برگردم. ولی خیلی خوشگله اونجا با دوستش. Tohle kačenka? Ano, to je kačenka. Kačenka به چکی یعنی اردک. Citroen 2C. ولی ورژن زنبورش زرد سیاهه. Takže vlak jede. Šup šup. Moderní vláček. To je všechno? Taky německý byl. Aha, jo. Nikdy v životě jsem ho tady neviděl. Jdeme jístovat. Jdeme jístovat. Oh yeah. Oh yeah. خب بعد از یک بستنی خوشمزه اینجا خوردیم. داریم میریم به ادامه مسیر. Jede nebo nejde? Asi jede, ale nevím. Asi nejde. Krapes. Krapes, ano. ماشین خودمون با رنگای مختلف پیدا کردیم، با همه‌شون هم دوست شدیم. نگاه کن خیلی باحال. یکی مونده، یه دونه آخریه مونده. بعدش باید به راهمون ادامه بدیم. امیدوارم صدام بیاد. یهو داد. Rosel. Jo. این موتور میگن خوک، برای اینکه شبیه خوکه. Rang je šaby chube, ano. خوب نه، خوک je prase. Chuj. خوک. Chuk.
Ano, Ježišimaj, okej. je prase. Dobře. Hava رو چه خوشگله. Ne, nebudeš. Vůbec nevadí. Katuju. آقا پلن تموم شد. یادم نره بگم که برنده نشدیم. فکر کنم فقط 2-3 نفر برنده شدم. یه آقایی که 3 بار برنده شده بود. بعدش هم یه مشکلی برای ماشینمون پیش اومد. از اونجایی هم که دوستای خفن و باحالی داریم بهمون گفتن که پاشین بیاین خونه ما که ببینیم میتونیم دور هم دیگه این مشکل رو حل بکنیم. میتونم بگم حدود 1-2 ساعت درگیر ماشین بودیم که این مشکل رو حل بکنیم و اونجا بود که هوا دیگه خیلی گرم شده بود و به قول خودم آفتاب میزد فرق سرمون ولی خیلی خوش گذشت. من نمیدونم که چرا فراموش کردم ویدیو بگیرم. احتمالاً انقدر هیجان زده بودم که یادم رفت. قبل از اینکه بریم خونهشون هی به شوخی میگفتن بیایم بریم باغ وحشمون. من نمیفهمیدم منظورشون چیه ولی وقتی که رفتم فهمیدم منظورشون چی بود. چون که هم 2 تا سگ داشتن، هم کلی ماهی داشتن، هم یه عالمه عنکبوت نگه می‌داشتن. عنکبوت منظورم عنکبوت معمولی نه، از این پشمالو گنده ها، روتیل. آقا این اتوبوس پشت سر ما رو میبینی؟ یه سمتش پایین تر از یه سمت دیگه. و جیکوب میگه که یه طرفش اونایی که وزنشون بالاتره نشستن، طرف دومش اونایی که لاغرترن. میگم آره. میگی آره؟ نه امیدوارم صدام بیاد. ساعت آلماست 8 شب. هوا رو ببین روشن.